یعنی ببینید 2 نفر از معصومین حکومت کردن، یکی پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله تقریبا 10 سال، یکی امیرالمومنین صلوات الله علیه قریب 5 سال. این دوتا هیچکی مجبور بر هیچ واجبی نکردن، اما یه جوری برخورد کردن با اخلاق که آدم، چون اخلاق جذب میکنه. یه مثال عرفی هست، میگن حرف خوب ما رو از سوراخ میکشه بیرون. با اخلاق عمل کردن و آدما با اختیار خودشون احکام رو انجام دادن. بله یک کسایی هم نپذیرفتن که منافقین شدن، قرآن هم اسمشون رو منافقین گذاشته. اگر انسان، هر کسی، پدر، مادر، بزرگ خانواده، رئیس حشیره، با اخلاق برخورد کنه، آدما با اخلاق جذب میشن.